وقتش آمد من و شیطان سر شب مست کنیم، عرق سیب بنوشیم و کمی مست کنیم. قول داده است که امشب نزند دوز و کلک، سخن از هرچه که در باطن دل هست کنیم. پیک را پر بزن ابلیس خرابم بکند، آنقدر مست که بی حد و حسابم بکند. من و شیطان و عرق کاش خدا هم برسد باز پدرگونه عذابم بکند. مستش کردم، حالا میخواهم از شیطان حرف بکشم. گفتم از عشق بخوان تازه تن آزاد شوم، از خداوند بگو بلکه من ارشاد شوم. نفس از عالم فانی ز بشر دور کنم، از زمین کوچ به دنبال سماوات شوم. باز کن عقده چرا دشمن انسان شده ای؟ کینه‌ات چیست که از وسوسه خندان شده ای؟ سجده هایت همه الگوی ملائک شده بود، دور نایاب سبب چیست که ارزان شده ای؟ قال ابلیس: چه کس گفته که مرتد شده ام و چرا با تو بشر گرم به صحبت شده ام؟ با دهان نجست نام خدایم تو مبر، من فقط نزد خدا گیر منیت شدم.